امروز قراره یکی از اصیل ترین غذاهای ایرانی رو با هم دیگه بپزیم، قیمه نثار قزوینی. سلام، سارا هستم. خوش اومدیم به برنامه من. قراره با هم دیگه قیمه نثار قزوینی رو بپزیم. قبل از شروع حتما یادتون نره که کانال منو سابسکرایب کنید، لایک کنید و از طریق کامنت ها جوابگوی تمام سوالاتتون هستم. بریم شروع کنیم. مواد لازم: مغز ران گوساله 300 گرم، یک قاشق چایخوری پودر گل محمدی، یک قاشق چایخوری نمک، یک عدد پیاز رنده شده و یا نگینی، خلال پسته به میزان لازم، خلال نارنج و پوست پرتقال به میزان لازم، خلال بادام توی گلاب خیس شده و خلال بادام خوش داریم، یک قاشق چایخوری دارچین، یک قاشق چایخوری پودر لیمو امانی، زرشک به اندازه دلخواه، زعفران به مقدار خیلی زیاد، هل، فلفل سیاه، کره و برنج آبکش شده. خب میریم شروع میکنیم به درست کردن قیمه نثارمون. خب ببینید، از گوشت گوسفندی خیلی بهتره که استفاده کنید، نرمه گوسفندی، ولی خب من چون پیدا نکردم از مغز ران گوساله استفاده میکنم و شروع میکنم اون رو به صورت نگینی خرد کردن، یعنی به اندازه یک بند انگشت اون رو خرد میکنم. خب بعد اینی که کاملا خرد کردم میریم برای مرحله سفید کردن گوشتمون. توی قابلمه آب میریزم که حسابی کف پس بده و شروع میکنم بعد اینکه به جوش اومد کف روی اونو کاملا میگیرم و از آبکش رد میکنم و میرم برای پخت گوشتم. خب کره رو به قابلمم اضافه میکنم. بعد اینی که گرم شد و کاملا آب شد من پیازم رو اضافه میکنم. حدود یک قاشق غذاخوری پیاز رنده شده رو اضافه میکنم و شروع میکنم به یه تفت کوچولو دادن. خب الان گوشتم رو بهش اضافه میکنم و 2 لیوان آب گرم رو روی گوشتم میریزم و میذارم که با حرارت متوسط حدوداً 1 ساعت. خب گوشت من کاملا پخته شده و بقیه پیاز خرد شدم رو به کره اضافه میکنم و شروع میکنم به سرخ کردن. خب زردچوبم رو اضافه میکنم، رب گوجم رو اضافه میکنم، 2 قاشق غذاخوری رب گوجه رو اضافه میکنم و کاملا سرخ میکنم. رب گوجه فرنگیم باید حسابی سرخ شه و به این خوش رنگی در بیاد. خب من دارچین رو بهش اضافه میکنم، فلفل سیاه، پودر گل محمدی، هل رو بهش اضافه میکنم. همیشه یه مقدار هل رو نگه میدارم که در آخر پختم بهش اضافه کنم. خب گوشت پخته شده و آب رو بهش اضافه میکنم، یعنی همون آبی که گوشتم باهاش پخته شده. پودر لیمو امانی هم بهش اضافه میکنم. چاشنی اصلی این غذا پودر لیمو امانیه. خب زعفران غلیظ رو اضافه میکنم. یه مقدارش رو الان میریزم و یه مقدارش رو در آخر پختم. خب من خلال بادام رو حدوداً 2 ساعت توی گلاب خیس کردم و بعد به موادم اضافه میکنم. خلال پسته هم اضافه میکنم. خب نمک رو بهش اضافه میکنم و در قابلمه رو میذارم و حدوداً 1 ربع زمان احتیاج دارم که کاملا جا بیفته. خب 1 ربع زمان گذشت. من الان در قابلمه رو برمیدارم. ببینید کاملا جا افتاده، آبش کشیده شده، روغن رو پس داده. میرم برای اضافه کردن زرشکم. خب خلال پرتقال و پوست نارنج رو بهش اضافه میکنم. خلال پوست پرتقال و نارنج رو باید حتما تلخیش رو بگیرید، یعنی چندین بار با آب جوش بجوشونید و آبش رو آبکش کنید. کف قالبم رو روغن سرخ کردنی ریختم. 1 قاشق ماست چکیده رو اضافه میکنم. زعفران،
و حدودا 1 کفگیر از برنجم میخوام که ته‌دیگم حالت تهچین رو داشته باشه. حسابی مواد رو با هم دیگه قاطی میکنم. برنج رو کف قالبم حسابی فشرده و منسجم میکنم. میتونید از گوشت‌کوب هم استفاده کنین برای برنجتون که حسابی کف قالبتون رو صاف کنین. چوغن در لب و مرهم سینه بیا بخندیم آن دنیا همینه چوغن در لب و مرهم خب بعد 1 کفگیر برنج میریزم و از مواد قیمه نثارم رو بین پلو میریزم و روی اون رو با برنج سفید میپوشونم و شروع میکنم به صاف کردن. حسابی اون رو صاف میکنم و فشرده. خب الان میذارم روی حرارت با شعله خیلی پایین که حدود 40 دقیقه تا 1 ساعت برنج من دم بکشه. خب کره رو داخل مایتابه میریزم، خلال بادام، پوست پرتقال و نارنج رو، خلال پسته رو اضافه میکنم و در آخر زرشک رو اضافه میکنم و زیر شعلم رو خاموش میکنم. از آسمان برف میباری سایی دبوری خب غذای ما آماده شد. من براتون یه گارنیش خوشگل کردم. الان بریم با هم دیگه تستش کنیم ببینیم که چطوری شده. خب خیلی خوبه، عالی شده. ایشالله که بپزین، دوست داشته باشین. یادتون نره که کانال ما رو سابسکرایب کنید. خدا نگهدارتون.